غمش هم میخوره دیگه. بریم آواسه تو خوبش چی داره؟ Welcome to Blue Life Moments channel. کدام چپ غلط داره چه رقم؟ چپ راست داره؟ گران گاز دیگه یک ذره بابا چه نمیه شما؟ شما نمیه؟ بیایی که تاریکی شد
بیای خلاص است. خوب منظره. خوب طبیعت. شاید فرق نخوری؟ تو یا واسه ما غم گرفت. بابا شو تو خوبی سار سخته. اینجا بیخ خطرناک شده. واه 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 سعی که طبیعته دل ما تازه شد. از این جنجال زندگی که چوپان می بودیم خوب بود. ساعت مختیر می بود. آقا صاحب گفتم این زندگی که چوپان می بودیم خوب بود. خدا چوپان شدیم چوپان. ترکیه خوب لکس همون دیگه در ایتالی رقم میدن.
که لغلق میشه لغلق سیستاش نه تو بالا میشه اون بچه دیگه کوهنوردی بریم. تسلیم نشو بیا. جوان بچه هسته؟ نیتال هستی بخیر.